یه حرکتی دوستان قشنگ فیلم گرفت. سلام موسی. نه تو این سایت نه تو این سایت یه رنگ میز سفید صورتیه شدش دنبال خوشمایه
تو تهران بخوریم بعد بریم. سلام مرسی. مثل لباسه که بذاری کنم میدونی چی باشی حال نکردم نه تو این سایت این قشنگه کار کردم زنگ زدم باشه
خوشم اون زندگی قدیمی بود. ببینید نظر سنگی